افسرها داشتن روی برگای خشک شده زمین راه میرفتن به سمت یک کابینی وسط جنگل. یه گزارش داشتن از اینکه یک جسد بی سر اونجاست. همون لحظه‌ای که وارد خونه شدن، صحنه‌ای دیدن که نفسشون بند اومد. حتی با تجربه ترین افسرها خشکشون زده بود. زنی که اونجا بود با چنان خشونتی کشته شده بود که تو ذهن هیچ کدومشون نمی گنجید. مأمورها داشتن یکی از وحشتناکترین صحنه‌های قتل رو می‌دیدن که تا اون لحظه تجربه کرده بودن و کلاً شهر به خودش دیده بود. اونم نه یک شهر بزرگ بلکه یک شهر کوچیک با جمعیت خیلی کم. و وقتی افسرها خودشون رو به ساختمون اصلی رسوندن، تازه جزئیات ترسناکتر رو دیدن. از اون لحظه به بعد وظیفه مأمورها این شد که بفهمن چه کسی پشت این جنایت وحشتناک بوده. بتونن از دل این کابوسی داستان بکشن بیرون. داستانی پر از خشم، حسادت و کارهایی که ذهن هیچ کس نمیتونه درکشون کنه. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و ترو کرایم علاقه دارید میتونید همراه ما باشید. چنل رو سابسکرایب کنید و جمع ما رو بزرگتر کنید. اگر زنگوله کنار رو هم بزنید وقتی ویدیوی جدید آپلود میشه ازش مطلع میشید. بریم به تگزاس، سرزمین آسمون‌های سفید، آدمای پرشور و تاریخی که با چاقو رو دل آمریکا حک شده. همون جایی که بهش میگن سرزمین کابویز یا The Lone Star State. اصلاً فقط کافیه اسم تگزاس بیاد تا بدونی با چه جور جایی طرفی. اما تگزاس هنوز اون دارک ایجش رو کامل از دست نداده. با اینکه کلی پیشرفت کرده و پرونده ما هم توی سالهای جدید در جریانه، ولی خب یکی از بالاترین آمارهای قتل توی کل کشور رو داره. بیشتر جرم و جنایت‌هاش هم دور و بر شهرهای بزرگشه. و ما هم امروز قراره بریم نزدیک یکی از همین شهرها، هیوستن، شلوغ‌ترین شهر این ایالت. جایی که برجای فلزیش تا رو به آسمون رفتن و البته آمار جرم و جنایت هم درست همونقدر بلنده. اما قصه امروز ما نه توی مرکز شهره و نه توی خیابون‌های داغ و شلوغ. پرونده امروز حدود 50 مایل اونورتر از هیوستن اتفاق افتاده. توی یه گوشه دنج، توی محله کوچیک، جایی که مردم وقتی از زندگی شهری خسته میشن میزنن به دل این محله منطقه. و وقتی میگم فرار میکنن از شلوغی و میرن به اون منطقه، واقعا این کارو میکنن چون اون منطقه بسیار خلوته. حالا بذارید بیشتر از لوکیشن بهتون بگم. تو این منطقه فقط یه دونه مغازه هست و تقریبا هیچ چیز دیگه ای نیست. یه جای آروم و ساکت، قشنگ وسط ناکجا آباد. ولی درست توی همین سکوت، صبح روز 11 جنوری 2023 یک تماسی با 911 گرفته شد که همه چیزو به هم ریخت. تماس از یک صحنه جنون‌آمیز گزارش میداد. اونقدر شوکه کننده بود که حتی حرفه‌ای ترین مأمورا هم باورشون نمیشد دارن چنین چیزهایی رو میشنون. هیچ کس، واقعا هیچ کس آماده رفتن و دیدن اون صحنه نبود. Waller County 911. Yes, ma'am. My name is Rodney Dykes. I need an ambulance and police at so-called Boulevard. Please. Okay, what's going on? I don't know everything, but my son's wife is dead. Please. Okay. Somebody, please, I'll stay on the phone with Okay, are you on location right now? Yes, ma'am. Yes, ma'am, I am. Oh, my God. Okay. I'm here. Where is he at? He's in my house. Okay, this is your He's house. in their house. They have a building on my property. Oh, my God, please, send somebody. No caller. Oh, my No caller. God. Okay, what is your name, sir? My name is Rodney. All information we have right now is Junior. owner of the home walked in This is and my found the phone. DOA. Okay, sir, just calm down. We're getting people en route, okay? And you said, 522, that's the it's going to be 206. okay, and you said this is who to you now? He's my daughter-in-law. She's my daughter-in-law. Just, Okay, it's a female? yes. Okay, how old is she? 21. Do you see anything by her, close to her? I just send somebody. 94 Tri-County Fire Department. I couldn't 94 go all the Tri-County way Fire there. Department. Okay.
Oh my God, please hurry. There's something wrong with my son. Please hurry. Okay. I'm getting him in route. Please. I'm sorry? He has no weapons. He's in my house. He's laying on the floor crying. Please hurry. Okay. I'm gonna... Oh my God, I told him in the hospital to keep him. Oh my God, I told him that 2 days ago to keep him. Ma'am, I need Yes, sir. somebody. I know they're coming. I promise you, they're coming. Okay, just stay on the phone with me. Jared, sit down in the chair, son. Get up off your knees and sit down in the chair. Just sit. Help's coming. It's gonna be okay, son. Just stay here. Oh, I had him in the hospital 2 days ago. He was hearing voices. I told the doctor to keep him. The doctor said, we're sorry. برای رفقایی که تصویر رو ندارن من این تماس رو بگم. تماس اضطراری از سمت یک پدر وحشت زده بود. با گریه گفت که عروسش کشته شده و پسرش حال روانی خوبی نداره. میگه پسرم الان توی خونمون روی زمین افتاده و داره گریه میکنه. 2 روز پیش برده بودمش بیمارستان چون یک سری صدا توی سرش میشنید، اما دکتر گفته بود که حالش خوبه. حالا این پدر داره با وحشت از آفیسر 911 کمک میخواد و مدام میگه یه چیزی توی پسرم درست نیست، لطفاً زودتر بیایید. وقتی مامورا رسیدن به اون آدرس، یک خانم و آقای مسنی جلوی در بودن و بسیار حالشون بد بود، مضطرب، آشفته. اون آقایی که وایساده بود همون شخص تماس گیرنده بود به اسم رادنی و همسرش. رنگ صورتشون پریده بود، انگار که همین الان یه خواب خیلی بد دیدن و یهو از خواب پریدن. با آفیسرها میگن که پسرمون جرد دایکس اومده خونه، بیرون بود اومده خونه و رفتارش عجیب بود. یه چیزی توی رفتارش درست نبود. از همیشه ساکت‌تر بود و جوری رفتار میکرد که انگار تعادل روانی نداره. جرد با همسرش انجی دیاز ته همین زمین این زن و مرد زندگی میکردن. یعنی در واقع جرد با همسرش خونه پدر مادرش زندگی میکردن. میگه رفتار پسرم عجیب بود، حرفهای عجیب میزد، جمله‌های نگران کننده میگفت و خب انقدر این حرفا عجیب بود که ما واقعا نگران شدیم. اولش سعی کردیم حرفاشو جدی نگیریم. گفتیم شاید مثل همیشه مواد زده های یا حالا فقط یک روز بد داشته. اما هر چقدر این دقیقه ها میگذشت ما حالمون بدتر میشد، مضطرب میشدیم. یه حس دلپیچه اومده بود سراغمون. احساس میکردیم یه چیزی درست نیست. سکوت توی خونمون زیاد از حده. رادنی میگه من طاقت نیاوردم و رفتم ته این لند رو، ته این زمین رو چک کنم، جایی که کلبه پسرم و همسرش اونجاست، تا خیالم راحت شه که اوکی همه چیز سر جاشه. فقط پسرم رفتارش امروز عجیب شده. و خب اونجا بود که وقتی من وارد کلبه شدم صحنه ای رو دیدم که تا آخر عمر قرار همراهم بمونه. و حالا از کرایم سین میخوام بیشتر براتون بگم تا بهتر بتونید درک کنید که چرا توی اون تماس 911 حال رادنی انقدر بد بود. وقتی مامورا وارد ملک شدن با یک زمین وسیع روبرو شدن. یه زمین بزرگ پر از نرده‌های کهنه، چوب‌پاره‌هایی که این ور اون ور پخش شده بودن و چند تا سگ که برای خودشون آزاد داشتن توی اون زمین و حیاط و این ور اون ور میچرخیدن. و ته زمین یه کلبه خیلی کوچیک بود. تمام این لحظات از بادیکم یکی از آفیسرها فیلم گرفته شده. داخل اون کابین یا حالا کلبه چوبی کوچیک، چیزی که آفیسرها باهاش روبرو شدن فقط میتونست واقعا از دل فیلم ترسناک بیرون اومده باشه. یک ساختمون که سازش نصف نیمه است و انگار به زور سر پایه، یک فضای خیلی شلوغ در هم بر هم و پر از بی‌نظمی و واقعا همه جا بوی مرگ می اومد. از فضای اون خونه بیشتر براتون بگم. دیوارای اون کلبه نصف کاره بودن. چوبای خام توی بعضی از قسمت‌ها کاملا پیدا بودن و نه خبری از عایق بود، نه حتی دیوار گچی. یک کولر گازی قدیمی از وسط یه تیکه تخته نازک زده بود بیرون و همه چیز یک وایب خیلی عجیبی داشت. یه گوشه یه دوشک چرک ولو شده بود روی چند تا تیکه چوب که بیشتر به یه سازه موقت شبیه بود تا بشه بهش بگیم تخت. ولی ببینید فقط زشتی ساختار نبود که توی ذوق میزد. داخل اونجا یک ویرونه کامل بود. لباسا روی زمین پخش و پلا بودن. ظرفای یه بار مصرف پر بود. همه جا پر از آشغال بود. کوهی از وسایل به درد نخور همینجوری تکیه داده شده بودن به دیوارا. فضا اونقدر بیروح بود که انگار هیچ وقت حتی برای لحظه‌ای حس آرامشی یا خونه بودن نداشته این لوکیشن.
انگار آدما توی این خونه فقط برای زنده موندن وقتشون رو میگذروندن و نه زندگی کردن. اما با همه این اوضاع آشفته، اون چیزی که واقعا توجه مأمورها رو جلب کرد خرابی و شلختگی و بد بودن این کلبه نبود، بلکه حموم خونی بود که کف کلبه وجود داشت. روی دیوارهای چوبی رد قطره‌های ریز خون پاشیده شده بود که این پاشش خون نشونه یه سری حمله سریع و بسیار خشونتباره. کف زمین با لکه‌های تیره و چسبناک پوشیده شده بود و روی چوب‌های کف جای پاهای خونی بود. یک عالمه رد پای مختلف که از این طرف به اون طرف رفته بود و درست کنار تخت، جایی که خیلی تاریک بود، نور اصلا نمی اومد و پر از سایه بود، جسد یک زن جوان افتاده بود. ولی چیزی که به همه مأمورها تپش قلب داد و واقعا فشار یه سریاشون افتاد این بود که جسد این زن سر نداشت. خیلی زود هویت این زن مشخص شد و متاسفانه این زن متعلق به عروس خانواده بود، انجی دیاز 21 ساله. و حالا یک سوالی ذهن مأمورها رو درگیر کرده بود. خب این که انجی دیاز اینجا افتاده، مرده و همسرش هم توی حالا مثلا چند قدم اون طرفتر خونه پدر و مادرش نشسته رو زمین و داره بیوقفه گریه میکنه و چه اتفاقی افتاده اینجا. ولی برای اینکه بفهمیم چطور این قتل اتفاق افتاد، چی شد که رابطه این دو نفر به چنین نقطه وحشتناکی کشید و اصلا این دو نفر کی هستن، باید بریم سراغ داستانشون. ماجرا برمیگرده به اوایل سال 2022، جایی که انجی و جرد برای بار اول با هم برخورد کردن. نحوه آشناییشون خیلی ساده بود، بی هیجان و به ظاهر بی اهمیت. فقط دوتا آدم که داشتن تقلا می‌کردن زندگیشون رو تو این دنیا بگذرونن. انجی توی همون تنها فروشگاهی که تو محله وجود داشت کار می‌کرد. یه مغازه ساده، نمیشه گفت خیلی بزرگ، توی کل اون حالت مثلا ویلیج یا نمیدونم شاید بشه بهش گفت شهرک خلوت. خب اونجا جایی بود که جرد هم اکثر مواقع پرسه میزد و خب ببینید توی یک شهری که انقدر کوچیکه و کیلومترها دور و برش هیچ فروشگاه یا مغازه دیگه‌ای وجود نداره، دیدن چهره‌های تکراری و اینکه همه همدیگر رو میشناسن اصلا چیز عجیبی نیست و یک اتفاق عادی و روزمره است. اون موقع انجی فقط 20 سالش بود، اما بین همه مردم زحمتکشی که توی اون شهرک زندگی می‌کردن یه چیزی توی اون دختر بود که بسیار چشمگیرش کرده بود و خاص. انجی یه برق خاصی توی چشماش داشت، یک لبخند گرم و پر از زندگی، یک انرژی زنونه‌ای داشت که وقتی نگاش می‌کردید یاد خورشید می‌افتادید. از اون لبخندایی داشت که وقتی از جلوی صندوق رد می‌شدی تا ساعت‌ها بعد یادت میموند که من امروز یک کشیری رو دیدم که خیلی مهربان بود، چقدر خوش برخورد بود، چقدر مؤدب و خوش رفتار بود. ولی پشت این لبخندای قشنگ انجی یک داستان غمگین وجود داره. انجی تازه از نیکاراگوئه اومده بود آمریکا. اولش با خالش زندگی میکرد و خب جالبه که خالش درست توی همون خیابون خانواده جرد زندگی میکرد. درست این موضوع تصادفی بود، اما خب همین باعث شد که راه بین این دو نفر به هم گره بخوره. درست مثل خیلی از مهاجرها، انجی با یک هدف خاص اومده بود به آمریکا. البته اون هدف این نبود که پول دار شه یا امریکن دریمز رو بخواد زندگی کنه و یا یک زندگی لاکچری برای خودش بسازه، نه، بلکه به خاطر مادر مریضش که اونور دنیا زندگی میکرد اومده بود به آمریکا. مادرش کنسر داشت و اصلا وضعیت مالیشون خوب نبود و نمیتونستن خرج و مخارج این کنسر رو به دست بیارن. برای همین انجی تصمیم میگیره بیاد به آمریکا تا به کارنسی آمریکا بتونه درآمدزایی کنه، این پول رو برای مادرش بفرسته تا خرج درمانش کنه. برای همین هم انجی اکثر مواقع 2 شغل داشت، نه از سر جاه طلبی و رسیدن به یک زندگی آنچنانی، بلکه از سر ناچاری. و میدونید به نظر من انجی واقعا دل بزرگ و مهربونی داره. اکثر آدم‌ها مهاجرت میکنن که زندگی شخصی خودشون رو بهتر بسازن، مهاجرت میکنن که یک مدرک تحصیلی بهتری کسب کنن، مهاجرت میکنن که شغل بهتری به دست بیارن، مهاجرت میکنن که توی یک لوکیشن بهتری زندگی خودشون رو از نو و بهتر بسازن. اما انجی مهاجرت کرده بود تا بتونه مخارج درمان مادرش رو تامین کنه. اما انقدر این زن روحیه قوی داشت که فقط از صبح تا شب کار نمی‌کرد، برای خودش هم وقت می‌ذاشت. عاشق ورزش کردن بود، ورزش می‌کرد و همین علایقش رو با بقیه هم به اشتراک می‌ذاشت. توی فضای مجازی ویدیوهای انگیزشی از تمریناش می‌ذاشت، حس خوب به بقیه منتقل می‌کرد. نه اینکه بگم اینفلوئنسر یا بلاگر بودا، نه،
اما زندگیش هدفدار بود، هدفدار جلو میرفت و این هدف رو با بقیه هم به اشتراک میذاشت تا اونها هم بتونن انگیزه بگیرن بدون هیچ چشم داشتی یا درآمد مالی از فضای مجازی. در واقع توی سوشال میدیا یک دفتر دیجیتالی برای خودش ساخته بود، پر از انرژی های مثبت. و حالا یه جایی وسط همین روزهای پرکار و پر انرژی که انجی داره برای خودش اموراتش رو میگذرونه، جرد متوجهش شد. جرد و انجی تقریبا همسن هم بودن و اولش حرفاشون همون گپ‌های معمولی بین کاستومر و کشیر بود، اما این گپ‌های کوچیک کم کم تبدیل شد به علاقه و بعدش به یک رابطه. اونایی که از نزدیک این دو نفر رو میشناختن میگفتن که همه چیز بینشون خیلی سریع پیش رفت. شاید هم دلیلش این بود که جرد تا ته دل شیفته انجی شده بود. خانواده‌اش میگفتن انجی از زمانی که توی زندگی جرد وارد شده مثل یک نوری بوده تو زندگیشو شاد کرده، پر از امید به زندگی شده، دختر کیوتی بود. انجی انقدر کاراکترش گرم بود که دل تمام اطرافیانش رو هم گرم میکرد، حالا چه پارتنرش چه همکارهاش. از اون طرف خود انجی هم روزهای اولی که با جرد سر دیت میرفت حس خیلی خوبی بهش داشت. برای همین خیلی زود با هم نامزد میکنن و تو اکتبر همون سال، یعنی فقط چند ماه بعد از آشنایی، ازدواج میکنن. یه مراسم ازدواج بسیار بسیار ساده میگیرن بدون هیچ زرق و برقی، در حالی که الان 4 ماه با هم آشنا شدن. توی روز عروسیشون هم هیچ کسی چیز غیر عادی از این زوج ندید. فقط 2 جوون بودن که همو دوست داشتن و میخواستن یک زندگی ساده رو کنار هم شروع کنن. بعد از ازدواج انجی رفت و توی همون کلبه کوچیکی زندگی کرد که پشت خونه خانواده جرد بود. همون کلبه‌ای که حالا شده بود یک کرایم سین خونی. کلبه‌ای ساده خلوت که حالا شده خونه مشترکشون. اما حیف که این کلبه از این جاهایی نیست، از این کلبه چوبیایی که با صفاه و ما معمولاً توی فضای مجازی میبینیم تو دل مثلا یه جای دنج، طبیعت بکر، و مدام با خودمون میگیم کاش من بتونم برم اینجا زندگی کنم، از شلوغی شهر مثلا دور شم. این کلبه از همون اول آشفته و افتضاح بود و جرد هیچ تصمیمی نداشت که یه دستی به سر و روی اونجا بکشه. حداقل الان که دیگه ازدواج کرده و دست همسرش رو گرفته آورده توی اون خونه. و اون وضعیتی که از کلبه براتون تعریف کردم، در و دیوارش افتضاح بود و نمیدونم اصلا انگار نصف نیمه رها شده بود، از ابتدا هم همون جوری بود. به مرور زمان این کلبه این شکلی نشده. در واقع جرد هیچ وقت این کلبه رو بازسازی نکرد و به محض اینکه زندگی مشترکشون شروع شد و انجی لوازمش رو جمع کرد رفت توی اون کلبه به اون کوچیکی و افتضاحی تا با جرد زندگی مشترکشون رو آغاز کنن، از همون ابتدا متوجه شد که یه چیزی راجع به جرد درست نیست. انگار دقیقاً بعد از امضا کردن مدارک زندگی مشترک و ازدواج، جرد از این رو به اون رو شد و اون شخصیت و هویت واقعیش رو نشون داد. مهمترین چیز این بود که جرد درگیر یک جنگ شخصی با خودش بود. جرد تمام مدت پای مواد مخدر بود، تمام مدت درانک بود، الکل مصرف میکرد. و ببینید اینا در حد عادتهای کوچیک نبود، مثلا بگیم یه هابیت کوچیکی داره آخر هفته ها یه ذره میره مثلا چه میدونم والا یه دراگی میزنه یا یه ذره مست میکنه. نه، این مواد و الکل بخش مهمی از زندگیش بودن، مثل نهار و شام صبحونه، میدونید لایف استایلش بودن و مدت ها بود که درگیر این موضوع بود. فقط این که یه جورایی از انجی این چیزا رو قایم کرده بود و الان روز به روز هم داشت این اعتیادش بدتر و بدتر میشد. الان 1 ماه که از ازدواجشون گذشته و اکثر زوجها بعد 1-2 ماه زندگی مشترک میرن هانیمون یا میدونید دارن یک زندگی خیلی خوبی رو با هم ادامه میدن. اما فکر میکنید جرد چه اتفاقی براش میافته؟ توی نوامبر سال 2022 دستگیرش میکنن به جرم اینکه داشته در حالت مستی رانندگی میکرده. بهش میگن driving while intoxicated. به این جرم دستگیرش کردن. ولی خب ماجرا به همینجا ختم نمیشه که حالا فقط به خاطر مستی دستگیرش کنن و یک تعهدی بده، وثیقه بذاره بیاد بیرون. نه، وقتی جرد رو به پلیس استیشن منتقل کردن اونقدر از کنترل خارج شد که شروع کرد به تهدید کردن مأمورها، فریاد زدن، کوبیدن مشت به در و دیوار و پنجره و آخرش مجبور شدن ببندنش به صندلی مخصوص ایمنی. یعنی خشمی که توی وجودش بود فقط پر سر و صدا نبود، واقعا دنجرس هم بود. و این نکته مهمه، این خشمی که درون خودش داره مهمه، چون از همون زمان به بعد آدمای دور و برش حس کردن یه چیزی داره تغییر میکنه توی این مرد. از یه جایی به بعد
اون زن همیشه خندون کم کم شروع کرد به دیر رسیدن سر کار. اون لبخند گرم و اون انرژی پرشور و همیشگی که داشت دیگه مثل همیشه قوی نبود. یه چیزی داشت از درون توی این زن خاموش میشد. بعضی وقتا پیش همکاراش لابلای حرفاش یه چیزایی راجع به جرد میگفت، ولی خب نصف نیمه حرفش رو تموم میکرد یا خیلی مبهم حرف میزد و هیچ وقت تا ته نمیرفت. و اینجوری بود که خیلی‌ها فکر میکردن اوکی شاید مسئله خیلی حادی نیست و خب انجی هم دوست نداره زیاد و بیشتر از این راجع به مسائل شخصی بین خودش و همسرش صحبت کنه. انجی هنوز اون لبخنده رو صورتش داشت ولی کاملا معلوم بود که تمرینی و ساختگیه. فقط 2 هفته قبل از به قتل رسیدنش یک عکس توی فیسبوک گذاشته بود که خودش و جرد جلوی درخت کریسمس وایساده بودن. ظاهرشون درست مثل هر زوج جوان دیگه‌ای بود، با لبخند و حس خوب و زیر این عکس داشتن کریسمس رو به بقیه تبریک میگفتن. جرد هم زیر این عکس نوشته بود Merry Christmas my beautiful wife. و واقعا وقتی عکساشون رو نگاه میکردن بقیه هیچ چیز غیر عادی نمیدیدن. یک زوج معمولی مثل میلیون ها زوج دیگه در این دنیا. اما اگر یک کوچولو بیشتر ریز می شدین تو همون سوشال میدیا هم رفتار عجیب جرد رو می دیدین، چون بعضی وقتا زیر همون پستا انجی رو مای تروفی صدا می زد و خب اینکه یه نفر شما رو جایزه خودم صدا بزنه یه جورایی زنگ خطره. حالا شما هم میتونید تو خونه و تو تخت خواب و زیر سقف خودتون همدیگه رو مامی و ددی و هر چیز دیگه ای صدا کنید، ولی اینکه تو فضای مجازی بیاید و به پارتنرتون بزنتون بگید تو جایزه منی، این که سر عادی نیست. خب گفتیم افرادی که تو سوشال میدیا این 2 نفر رو میدیدن فکر میکردن که یک زوج عاشق نرمالی ان، اما اونایی که انجی رو از نزدیک میشناختن و روزانه میدیدنش دیگه مطمئن نبودن آیا واقعا انجی پیش این مرد احساس خوشبختی میکنه، آیا واقعا امنه. و انجی از یک جایی به بعد شروع کرد بیشتر عکس گذاشتن از تمرین‌های ورزشش، از خودش و حتی از جرد. و جرد هم هی زیرشون کامنت‌های عاشقانه میذاشت. میدونید یه حالتی که چطوری بهتون بگم، تو بیانست عین سگ که پاشو میگیره بالا و یه جا جیش میکنه که بگه این لوکیشن مال منه و من دارم علامت میذارم. جرد هم با کامنت هاش داشت زیر پست های انجی علامت میذاشت که این زن منه ها، ببینید من تو زندگیشم و مثلا همه برید کنار. قلب میفرستاد، قربون صدقه انجی میرفت. اما میدونید خیلی این کامنت ها مصنوعی ان، قشنگ مشخص بود که نمایشی داره این کارها رو میکنه. حالا بهتون میگم چرا انجی از یک جایی به بعد فعالیتش رو توی فضای مجازی بیشتر کرد. به این پوینت میرسیم. الان چند هفته مونده به کریسمس و اون فروشگاهی که انجی داخلش کار میکنه یک مدیری داره، خانومی به اسم روت. روت کم کم متوجه عملکرد متفاوت انجی شده بود و متوجه شده بود که این زن تغییر کرده. این زن اوایل که استخدامش کردیم اینجوری نبود. اول با خودش فکر کرده بود که شاید بدنش دیگه نمیکشه این ساعت‌ها رو کار کنه و ضعیف شده، ولی یه ذره که بیشتر روی رفتارش دقت میکنه میبینه نه، واژه ضعیف شدن چیز درستی نیست. نمیتونه حالتهای واقعی انجی رو توصیف کنه. روت دقیقاً نمیدونست چه اتفاقی تو زندگی انجی افتاده، اما میدونست هیچ خبری از اون زن پر انرژی و پر شور و شوق و نشاط سابق نیست. برای همین تصمیم گرفت باهاش یک میتینگی بذاره و یک گفتگوی خیلی جدی با انجی داشته باشه. و به محض اینکه شروع کرد با انجی صحبت کردن، انجی سکوتش رو شکست. انجی با یک لحن بسیار آروم اما با چشمای واقعا خسته گفت که اوضاع توی خونه اصلا برای من خوب پیش نمیره. و روت جا خورد وقتی داشت این حرفا رو میشنید، به خاطر اینکه دیده بود انجی تازه ازدواج کرده و تصورش این بود که تو الان باید خیلی خوشحال باشی از زندگی مشترکت. انجی به صاحب کارش، به روت میگه ما از زمانی که ازدواج کردیم جرد کاملا تغییر کرده و اصلا اون آدمی که من فکر میکردم نیست. اون مرد مهربونی که اوایل با هم سر دیت میرفتیم کاملا عوض شده و نه تنها فقط مهربونیاش از بین رفته بلکه حسادتش هم داره روز به روز بیشتر میشه و خب این موضوع داره من رو از درون داغون میکنه. حالا فهمیدید چرا انجی فعالیت‌هاشو توی فضای مجازی بیشتر کرده بود؟ فقط و فقط به خاطر اینکه به جرد اثبات کنه که ببین من فقط مال توام. گفتم بهتون لابلای فعالیت‌های همیشگیش عکس‌های 2 نفره خودش با جرد رو هم بیشتر کرده بود. و من یک چیزی بهم ثابت شده بر اساس سالیان سال
فعالیت توی فضای مجازی و یا حالا بررسی پرونده های جنایی. 3 دسته زوج وجود دارن که خیلی از خودشون، از رابطهشون محتوا سازی میکنن توی فضای مجازی. اینو من بگم، این نظر شخصی خودمه ها. دسته اول زوجهایی هستن که واقعا از زندگی مشترکشون راضین و چون همدیگر رو خیلی دوست دارن دلشون میخواد لحظه به لحظهشون رو ثبت کنن که تعدادشون کمه. دسته دوم و سوم تعدادشون زیاده. دسته دوم کیان؟ زوجهایی که اتفاقاً اصلا از رابطهشون راضی نیستن اما میخوان شو آف کنن، میخوان به بقیه نشون بدن که ما خیلی خوشبختیم، دارن محتوا سازی میکنن، دارن درآمدزایی میکنن. اگر شما 24 ساعت 48 ساعت با این زوج زندگی کنید میفهمید که کاملا یک زندگی موازی دارن با اون چیزی که دارن تو فضای مجازی نشون میدن. چون تو بیانست کدوم زوجی در این دنیا وجود داره که اصلاً با هم بحثشون نشه و دعوا نکنن و 24 دارن با هم لاف میترکونن، وضع مالیشون خوبه، همه چی عالیه. و اما دسته سوم زوجهایی هستن که اکثر مواقع مرده داره بهشون فشار میاره، میگه تو اگر میخوای تو فضای مجازی فعالیت کنی باید من رو هم یکسره نشون بدی. یه حالتی که اگر تصویر من توی صفحه تو باشه خب احتمال این که تو بخوای به من خیانت کنی و بری با یک دیگه خیلی میاد پایین. در صورتی که شما اگر دوست دارید پارتنرتون نره با یک کس دیگه، رفتار خودتون رو درست کنین. کسی که بخواد بره با یکی دیگه میره. و خب فعالیت انجی جزو اون دسته سوم بود. از اون بدتر پلیسا دیگه با خانواده این خانواده غریبه نبودن. اون ملک کم کم داشت براشون آشنا میشد. بعد از ازدواجشون چندین بار مامورا اومدن اونجا. بارها و بارها گزارش‌های مختلف دریافت کرده بودن به خاطر خشونت‌هایی که جرد انجام داده بود. گزارش‌های مربوط به خشونت خانگی که جرد روی انجی اعمال می‌کرد. با اینکه انجی قربانی بود توی این رابطه اما هنوز هم امید داشت. پیش خودش فکر میکرد که من جرد رو دوست دارم، شاید موقت اخلاق و رفتارش اینجوری شده، من باید کمکش کنم، من باید سعی کنم توی شرایط سخت تو زندگی بمونم. و انجی واقعا با تمام وجود داشت تلاش میکرد که زندگی 2 نفرشون رو نجات بده. اما جرد نه تنها هیچ تلاشی برای این رابطه نمی‌کرد، بلکه روز به روز به خاطر مصرف زیاد از حد مشروب و مواد مخدر داشت توی یک سراشیبی تند و تیزی همینجوری میرفت رو به تاریکی. روز به روز بیشتر و بیشتر پناه می‌برد به مواد و مشروب. و خب توی چنین شرایطی مرز بین واقعیت و توهم و خشم همه اینا از بین میره توی ذهن آدم‌ها. من هیچ جام نتونستم پیدا کنم که جرد دقیقاً شغلش چی بود و فکر می‌کنم بیکار بود. حالا الان فقط چند روز مونده به روز قتل. یه اضطراب سنگین و بیرحم افتاده به جون جرد. اونقدر زیاد که خودش دست به تلفن میزنه، زنگ میزنه به 911 و به یک شکل عجیب پیچیده با 911 حرف میزنه. این تماس انگار یک فریادی بود برای کمک گرفتن، ولی خب کسی متوجه نشد. در واقع جرد داشت به روش خودش درخواست کمک میکرد. ولی واقعیت آدم‌ها مسئول این نیستن که بیان و رفتار ما رو رمزگشایی کنن و بفهمن که اوکی این از این کار منظورشونه که به کمک نیاز داره. اطرافیان جرد هم، مادرش، پدرش، کلاً همه دور و بریا، دوستا، فامیل واقعاً برای لحظه‌ای فکر نمی‌کردن که ممکنه وضعیت جرد از این چیزی که هست تبدیل شه به یک حجم غیر قابل تصور، غیر قابل باور از خشونت. Waller County 911. Yes, this is Jared Darkis. Hello? Yes. Waller County, go ahead. I did a little bit of drugs and I need help. Paul Boulevard. Okay. Oak Hollow? Yes. Okay, and what's the problem? I just don't feel well. Okay, and you said you took drugs? No, ma'am. I'm completely sorry. I don't know why I called. Okay. And are you there by yourself? Is there somebody with you? No, ma'am. My family's here with me. Oh, your family's with you. Okay. Okay, so you don't. Everybody's here. Okay, but do you need an ambulance or no? Are you good? I need an ambulance. I got you. Okay, and how old are you? I'm 21 years old. 21. Okay. Are there any gates or any animals on your property? There's dogs. Okay, can y'all put those up? Yes, ma'am. They're inside. Okay, I got you. Okay, Jared, I'm going to have the ambulance on the way, okay? Okay, thank you.
توی این تماسی که براتون گذاشتم جرد اولش به 911 میگه که من حالم خوب نیست، یک کم حالم بده به خاطر اینکه یه مقداری مواد مصرف کردم. اما وقتی اپراتور مجدد ازش میپرسه که گفتی مواد مصرف کردی، میگه که نو مم، اما به آمبولانس نیاز دارم. بعد مجدد جرد با 911 تماس میگیره و دوباره پیگیری میکنه که آمبولانس داره میاد یا نه، من حالم خوب نیست. و توی این تماس دوم این بار میگه که من یه مقداری مواد مصرف کردم و تمام مدت جرد حالش از درون بد بود. یک احساس ناامنی توی رابطه با انجی میکرد. حس میکرد که محبوبیت انجی توی اون محله، حضورش توی فضای مجازی، پست هایی که میذاره، کامنت هایی که از طرف بقیه میگیره، توجهی که روزانه داره تو محیط کارش میگیره، همه اینا برای این آدم تهدیده. و خب ببینید یک آدمی مثل انجی داره توی یک فروشگاهی کار میکنه، نه چندان بزرگ، اما بالاخره توی یک فروشگاهیه که لازمه کارش اینه که با همه مهربون و خوش برخورد باشه. جرد هم از روز اول این آدم رو توی فروشگاه ملاقات کرده بود. تو از روز اول میدونستی که این زن به واسطه کارش روابط عمومی بالایی باید داشته باشه. اما خب همه اینا شده بود بهانه‌ای برای اینکه جرد اون خشم درونش رو روی انجی خالی کنه. مود جرد هر روز آپ اند داون میشد. یه روز آروم بود، یه روز قربون صدقه انجی میرفت و روز بعد واقعا مثل گوله آتیش. کم حوصله شده بود، عصبی شده بود، بدبین بود و روز به روز هم تندتر میشد رفتارش. یک خشمی درونش داشت که روز به روز این خشم بیشتر میشد و خب هر چقدر این خشم و رفتارهای افتضاح بیشتر شه، obviously فاصله این دو نفر هم بیشتر میشه دیگه. کی دوست داره با یه مثلا مردی که اینقدر خشمگین صمیمی بشه؟ حالا مجدد برگردیم به کرایم سین پلیس. دور تا دور اون ملک و با این نوارهای زرد مخصوص کرایم سین بسته بودند و تیم تحقیقات شروع کردن به بررسی جزئی ترین چیزها. خب متاسفانه از همون بدو ورودشون متوجه شدن که انجی از دنیا رفته به خاطر اینکه جسد انجی سر نداشت و تنها چیزی که داشتن یک کلبه واقعا وحشت بود، پر از شواهد و مدارک و باید همه اینا رو زیر و رو کنن و بفهمن که چه اتفاقی افتاده. هرچی بیشتر جلو میرفتن میفهمیدن این ماجرا خیلی وحشتناکتر بوده، خیلی وحشیانه تر از اون چیزی که فکرشو میکردن این قتل اتفاق افتاده. خشونت این قتل خیلی بیشتر از یک جسدیه که فقط بدون سر افتاده رو زمین. میخوام صحنه رو بیشتر براتون بگم. همونطوری که گفتیم داخل اون کلبه کوچیک پر از خون بود، یعنی کلبه واقعا غرق در خون بود کفش. لکه های خون همه جا بودن، روی زمین، دیوار، مبلا، وسایل و همه چیز رنگی از خون به خودش گرفته بود. اینقدر همه جا خون ریخته بود و صحنه جرم وحشتناک بود که از همون ابتدا کارآگاه احتمال اینکه حالا تصادفی بین این زوج یک دعوایی به وجود اومده و انجی به قتل رسیده و یا حتی جرد از قبل برنامه‌ریزی کرده برای این قتل رو رد کردن. خشونت صحنه انقدر زیاد بود که واقعا نشون میداد جرد داخل خونه شده، انجی رو به بدترین روش ممکن در چند دقیقه به قتل رسونده و بعد از خونه خارج شده. گفتیم جسد انجی کنار تخت پیدا شده بود، جایی که خیلی هم تاریک بود و پر از سایه و جسدش پر از زخم‌های چاقو بود. معلوم بود که با ضربات مکرر و کاملا بی هدف بهش حمله کردن. یعنی میدونید یه حالتی که اصلا این حمله حساب شده نبود که قاتل بگه خب اول یه چاقو بزنم تو قلبش بعد مثلا بزنم فلان جاش. نه، فقط به این حمله میشد گفت انفجار بیرحمانه یک آدم از شدت خشم و جنون. ببینید بهتره بگیم جسد انجی تیکه پاره شده بود، انقدر که چاقو خورده بود. کف همون کلبه هم یک چاقوی بزرگ خونی افتاده بود، از این چاقوهای آشپزخونه، بدون اینکه اصلا قاتل سعی کرده باشه مخفیش کنه. جرد همونجا چاقو رو رها کرده بود، اصلا به این فکر نکرده بود که خب ما باید مثلا این سلاح قتل رو قایم کنم. بعدها توی کالبد شکافی 100% تایید کردن که بله با همین چاقو این زخم‌ها به بدن انجی وارد شده. اما خب یه چیزی که الان خیلی مهمه این بودش که ما گفتیم انجی جسدش سر نداشت و اوکی، سرش کجاست پس؟ و واقعا میخوام چند لحظه خودتون رو بذارید جای پلیس ها. چیزی که دارن میبینن، پلیس ها یه جسد دارن که پر از ضربه های چاقوه، یک زمین و دیوارهایی که غرق در خونه و اینکه اون جسدی هم که دارن تماشاش میکنن سر نداره و نمیدونن سر این جسد کجاست. پس الان باید کل خونه رو بگردن تا این سر رو پیدا کنن، اگر سر داخل خونه باشه. خب آفیسرها شروع میکنن به گشتن بقیه اون کلبه وحشتناک و پر از خون با امید اینکه شاید بتونن سر انجی رو پیدا کنن و وقتی که میرسن ته کلبه یه همون
حمومی بود، یه قسمت واقعا خیلی تنگ و تاریک کلبه، یه حمومی که هیچ کاوری یا دیواری نداشت، یعنی ته اون کلبه یه دوشی آویزون شده بود و خب همونجا حموم بود دیگه. وقتی که وارد اون بخش شدن دیدن کف حموم سر انجی افتاده. بعد صحنه جرم انقدر افتضاح بود که از همون ابتدا مأمورهای با تجربه رو فرستادن سر کرایم سین، چون بالاخره خب مأمورهایی که چنین صحنه‌هایی کمتر دیدن ممکنه ریاکشن متفاوتی داشته باشن، حالشون بچه بالا بیارن، خب این اتفاقات طبیعیه و کرایم سین رو خراب کنن. با وجود اینکه مأمورهای با تجربه الان وارد این کلبه شدن و این سر رو دیدن، حالشون بده. یه چند ثانیه همجوری شاک وایساده بودن بی حرکت و فقط زل زده بودن به این سر. با اینکه میدونستن ما داریم توی این کلبه دنبال یک سر میگردیم، اما بازم هیچ کدومشون آمادگی اینو نداشتن که واقعا سر انجی رو ببینن. در این پرونده تمام مأمورهایی که رفتن سر این صحنه دونه دونه شروع کردن به مشاوره‌های روانی گرفتن. ببینید چقدر وضعیت این کلبه افتضاح بود. بعد از انجام یکی از وحشتناکترین جنایت‌هایی که اصلاً نمیتونه آدم حتی تصورش رو بکنه، جرد نه فرار میکنه و نه خودش رو قایم میکنه، فقط چند قدم راه رفت تا رسید به خونه پدر و مادرش، افتاد روی زمین و شروع کرد به گریه کردن و همونجا بود که مأمورها اومدن و جرد رو به طور رسمی دستگیر کردن به جرم قتل همسرش انجی. بعدش هم خودش و خانواده‌اش رو بردن به پلیس استیشن برای بازجویی و صحبت‌های بیشتر. از همون لحظه کاراگاه‌ها شروع کردن به چیدن تیکه‌های پازل اون شب تاریک، اما هرچی بیشتر جلو می‌رفتن جزئیات تازه‌ای میومد بالا که فقط وحشت ماجرا رو عمیق‌تر می‌کرد. الان تعیین زمان دقیق قتل کلید اصلی ماجراست و بررسی‌های پلیس‌ها نشون داد که انجی احتمالاً یک روز قبل از اون تماس وحشتناک پدر جرد با 911 به قتل رسید. یعنی تقریباً یک روز جسد انجی همینجوری اونجا رها شده بوده. و خب این سوال مهم به وجود میاد که توی این فاصله و توی این خط زمانی جرد داشته چی کار میکرده؟ چند ساعت بعد از قتل چی کار کرده؟ جرد از ساعت 12:30 تو خونه بوده و خانواده‌اش گفتن که ساعت 4 صبح برگشته. خب این از خط زمانی ما. و حالا فضای شهر چطوریه؟ توی شهر کوچیکی مثل اونجا شایعه و خبر سریعتر از سرعت نور پخش میشه. ما اینو تو چند تا پرونده دیگه که تو شهرهای کوچیک اتفاق افتاده بود گفتیم. همه حواسشون به همه چی جمعه، همه راجع به همه چی حرف میزنن و خبرها خیلی سریع این دست اون دست میچرخه و خیلی زود کارآگاه‌ها میفهمن جرد فردای قتل، یعنی حدود ساعت 11:40 صبح رفته فروشگاه. کدوم فروشگاه؟ همون یه دونه فروشگاهی که توی اون منطقه بوده، تو اون شهرک بوده، همون فروشگاهی که انجی کار میکرده، یعنی دقیقاً ساعتی بعد از جنایتی که انجام داده. سوال اینجا اینه که چرا رفته بود اون فروشگاه؟ میخواست بره برای خودش علیبای درست کنه، مثلا بگه که من زمان قتل تو فروشگاه بودم و تصویر من تو دوربین ها هست، یا نه شاید میخواسته بره مواد شوینده بخره و بیاد و این صحنه قتل رو کلاً پاکسازی کنه، از بین ببره تا کسی متوجه این اتفاق ها نشه. نه خیر، هیچ کدوم از اینا جواب نیست. جواب ساده تر اما عجیب تر از این حرفاست. دوربین های مداربسته یه تصویر خیلی تلخ اما واضح رو ثبت کردن. جرد با یه تیشرت و شلوار جین کاملاً خونسرد وارد فروشگاه میشه، میره سمت یخچال، یه قوطی بیر برمیداره، بعد همونطوری بی خیال بدون اینکه پول بده میزنه بیرون، انگار نه انگار که چند ساعت قبل زنش رو به قتل رسونده. دوربین بعدی نشون میده که بیرون کنار ماشینش وای میسه، در اون قوطی بیر رو باز میکنه، یه جرعه بزرگ مینوشه، بعدم سوار ماشینش میشه و میره. نه ترس، نه عجله، نه حس فرار، هیچ کدوم از اینا تو رفتارش نبود. شما وقتی جرد رو نگاه می‌کردید یک مردی رو می‌دیدید که صبح زود زیر آفتاب داره برای خودش بیر می‌خوره. اما این مرد درست چند ساعت قبل یکی از فجیع‌ترین قتل‌های ثبت شده توی تاریخ این شهر رو انجام داده. بعد از اینکه جرد رو دستگیر کردن و بردن پلیس استیشن، بلافاصله اعتراف کرد. پس نه به بازجویی‌های طولانی مدت نیاز بود، نه انکار کرد و نه بازی ذهنی در آورد با پلیس‌ها. خیلی سریع گفت آره من همسرم رو کشتم. خب دیگه الان پلیس‌ها 100% مطمئنن که کار جرده. البته راستشو بخواید حتی اگر جرد اعتراف هم نمی‌کرد، حتی اگر می‌خواست بازی هم در بیاره، انقدر صحنه جنایت واضح بود، انقدر همه جا از خودش رد گذاشته که اصلا نیازی نداشتش که پرونده خیلی بخواد طول بکشه. همه چیز توی اون کلبه پیدا میشد. کرایم سین وحشتناک اما ساده بود، چون جرد سعی نکرده بود صحنه رو تمیز کنه، فرار نکرده بود، دروغ هم نگفت. اما ما الان یک سوال خیلی بزرگ توی ذهنمون داریم که دلیل این قتل چی بود؟ خب هیچ کس رسما نمیدونه.
یعنی چون پرونده هنوز جدیده، کسی توی منابع اونجوری رسمی ذکر نکرده که 100% دلیل این قتل فلان چیز بوده. ولی من توی بعضی از منابع خوندم که نوشته بودن اون شب انجی درخواست رابطه جنسی جرد رو رد کرده بوده، دوست نداشته با جرد سکس کنه و همین باعث شده که جرد دیگه بزنه به سیم آخر، یک خشم غیر قابل کنترل بهش دست بده و این بلا رو سر انجی بیاره. و حالا باور کنید یا نه، یک سری آدم توی این پرونده از جرد دفاع می‌کردن، مدام میگفتن جرد اصلا آدم خشنی نبود، همیشه آروم بود، بی آزار بود. اما توی چنین داستانهایی باید به چیزی تکیه کرد که جلوی چش آدمه، اونم واقعیته و واقعیت‌ها یک داستان کاملا واضح درون خودشون دارن. اولا مهم نیست یک مردی چی بوده، مهم اینه که این مرد الان زنش رو به بدترین شکل ممکن به قتل رسونده و سرش رو بریده. دوما هیچ انسانی اگر از درون آروم باشه و مشکلات حاد و جدی نداشته باشه، یه شبه مرتکب چنین قتلی نمیشه. بالای 90% مواقع پشت چنین قتل‌هایی یک آدمیه که یک مشکل روانی داره، یک مشکل اخلاقی داره، یک زنستیزی درونش داره. فقط به جای اینکه بره خودش رو درمان کنه، تونسته خیلی خوب یک ماسک بزنه و این مشکلاتش رو از جامعه پنهان کنه. برای همین وقتی چنین اتفاقهایی میفته همه اینجوریان که مثلا اصغر آقا که خیلی مرد خوبی بود. و خب همین اتفاقها باعث میشه آدم یک لحظه مکث کنه و از خودش بپرسه ما واقعا همه دور و بریامون رو میشناسیم؟ مثلا ما واقعا از همه دوستامون خبر داریم؟ واقعا از همه همسایه هامون خبر داریم؟ واقعا همه رو میشناسیم؟ ما میدونیم که انجی بارها و بارها قبل از اینکه به قتل برسه با پلیس تماس گرفته بود، پلیس بارها و بارها به این ملک سر زده بود، انجی یک مهاجر بود، بارها و بارها از پلیس کمک خواسته بود، ولی پلیس چی کار کرده بود؟ پلیس حتی یک بار هم جرد رو دستگیر نکرده بود ببره که بابا مثلا 10 روز این آدم رو تو زندان نگه دارن که بترسه یه ذره. فقط اومدن گفتن دعوای خانوادگی، اختلاف خانوادگی، با این صحبت کردم، با اون صحبت کردم و رفتن. و گزارشاش هست تمام بارهایی که پلیس به این خونه سر زده گزارش خشونت خانگی ثبت شده. پس حالا حرف بقیه که میگفتن جرد شاید مواد زده بود، واقعا خیلی فرقی توی اصل ماجرا نداره. مهم اینه که جرد همیشه یک روی خشن داشته، یک رویی که حالا چه با مواد خودشو نشون داده، چه شاید هم واقعا های نبوده و اومده بالا. الان به اون نقطه رسیدیم که پرونده وارد مرحله قانونی شده. وثیقه جرد رو روی عدد $500,000 تعیین میکنن که خب عدد بزرگیه، اما وقتی جنایت انقدر وحشیانه باشه این پول، این عدد کم به نظر میرسه. خب دادستانا شکایت میزنن و سریع درخواست افزایش میدن. گفتن $500,000 کافی نیست، نه برای مردی که سر زنش رو بریده. پس در نهایت با توجه به این کرایم سین افتضاح و میزان شدید خشونت، این وثیقه را کردن $1,000,000. الان یک سوال توی دادگاه مطرح بود: آیا وضعیت روانی جرد واقعا افتضاح بود؟ آیا جرد اون لحظه به فروپاشی روانی رسیده بود یا اینکه نه، داشت ذات واقعی خودش رو نشون میداد؟ خب برای این کار ارزیابی روانپزشکی انجام میدن به دستور دادگاه و روانشناس‌ها همه با هم به صورت یک صدا اعلام میکنن که نخیر، جرد از نظر ذهنی کاملا سالمه. ببینید معمولا توی چنین کیس هایی نه یک روانپزشک بلکه چند تا روانپزشک و روانشناس میارن و الان همشون با هم دارن میگن که جرد هیچ مشکلی نداره. چرا؟ چون میگن واکنش های این آدم، پشیمونی بعد از قتلش، رفتاری که داره نشون میده، اینا همه نشون دهنده اینه که کاملا آگاه بوده که چی کار داره میکنه، کاملا آگاه بوده که بعد کاری که کرده چه عواقبی جلو روشه. یک کسی که ذهن سالمی داره این چیزها رو متوجه میشه. پس نه تنها این آدم مشکلی نداره بلکه میتونه توی دادگاه ها خیلی نرمال حضور پیدا کنه. خبر این قتل ترسناک نه تنها توی اون شهر بلکه تو کل کشور پیچید. بیرون فروشگاه همون جایی که انجی کار میکرد پر شد از گل و شمع و خرس‌های عروسکی. یادگاری هایی از مردم که با تمام وجودشون برای انجی سوگواری میکردن. انجی واقعا توی اون جامعه محبوب بود، یک جامعه ساکت و روستایی که همیشه به آرامش و خلوتش افتخار میکرد.
و الان تبدیل شده به تیتر اول یک فاجعه ملی. و باز من یه چیزی رو باید بهتون ریمایند کنم، فراموش نکنید که این زوج فقط 4 ماه بود که با هم ازدواج کرده بودن. یعنی فقط بعد از 4 ماه، یعنی نیم سالم نشده، جرد اینجوری سریع رنگ عوض کرد و زنش رو کشت. اما درست زمانی که دادستان‌ها داشتن پرونده خودشون رو محکم می‌کردن که خب بالاخره میخوان تو دادگاه حاضر شن و 1001 صحبت بکنن، یک اتفاق غیر منتظره افتاد. جرد تصمیم گرفت که رسما وارد پلی دیل بشه. من نمیدونم معادل فارسیش چیه، براتون توضیحش میدم. یعنی اینکه نخواست هیچ وکیلی توی دادگاه بیاد ازش دفاع کنه، میگه من خودم از خودم دفاع میکنم، من خودم وکیل خودم میشم. توی پرونده 141 هم ما اینو دیدیم و شخص متهم خودش شد وکیل خودش، که البته خب چون پرونده اگر یادتون باشه یه سیرک رو انداخته بود، همون الله اکبر خونین، همون آقایی که همسرش رو کشت، فکر کنم دخترشون رو کشت و پسر بچه‌شون هم می‌خواست بکشه ولی خب موفق نشد. اگه یادتون باشه واقعا سیرک رو انداخته بود تو دادگاه، ولی خب حالا جرد این کارو نکرد. و خب با امضای این توافق عملاً طرف همه چیز رو واگذار میکنه دیگه، از حق درخواست تجدید نظر گرفته تا دفاع احتمالی که میتونه از سمت یک وکیل براش مطرح شه. از اون طرف خانواده انجی باید موافقت میکردن با این تصمیم و خب موافقت هم میکنن. و خب اینطوری بود که جرد بدون وکیل، بدون دفاع کردن از خودش و حتی بدون اینکه یک سیبی برای روز مبادا سیف کنه واسه خودش، دادگاهش رو شروع کرد. رسما به قتل همسرش اعتراف کرد و توی 31 جولای 2024 قاضی حکم نهایی رو اعلام کرد. 40 سال زندان و البته تا قبل از سال 2043 اصلاً حق درخواست آزادی مشروط نداره. یعنی زمانی که تا ته حکمش رو بگذرونه، وقتی بیاد بیرون حدوداً 63 ساله میشه. و یک چیز دردناک دیگه این بود که بعد از قتل انجی خانواده‌اش با یک حقیقت تلخی روبرو شدن. انجی حتی اندازه پول مراسم خاکسپاریش هم برای خودش پول سیف نکرده بود. خب انجی از ابتدا هم وضع مالی خوبی نداشت و هر چی رو کار میکرد میفرستاد برای مادرش تا بتونه کنسلش رو درمان کنه. یعنی برای خودش اندازه مثلا اینجوری بهتون بگم $100 $200 هم سیف نکرده بود. تمام پولاشو میفرستاد برای مادرش و یا خرج چیزای روزمره خودش و جرد میشد. مردم وقتی اینو فهمیدن خیلی ناراحت شدن، خیلی حالشون بد شد. یه صفحه‌ای رو انداختن برای انجی به اسم GoFundMe. این صفحه از سمت دوستا، خانواده و حتی غریبه هایی بود که فقط قصه انجی رو شنیده بودن و میرفتن کمک میکردن. اینجوری تونستن بیشتر از $20,000 جمع کنن. توی متن این کمپین نوشته شده که انجی نوری برای خانواده و جامعهش بود. و این جمله به ظاهر کوچیک دقیقاً همون چیزیه که درباره انجی میشه گفت. انجی واقعاً یک نوری برای خانواده و جامعهش بود. چند وقت بعد توی پارکی نزدیک خونش یک مراسم شمع افروزی برگزار کردن. مردم با گل، نامه‌های دستنویس و شمع اومدن. جمعی ساده بود اما پر از عشق. اونایی که انجی رو میشناختن میگفتن که هیچ کلمه‌ای نمیتونه توصیفش کنه. انجی زنی بود پر انرژی با کلی رویا. توی یک مصاحبه یکی از همسایه‌ها میگه هر وقت وارد فروشگاه میشدم فرق نمیکرد حالم چطور باشه. لبخند انجی حال من و روز منو خوب میکرد. و خب متاسفانه انجی که تمام هدفش از مهاجرت این بود که بتونه برای مادرش پول بفرسته تا مادرش سرطانش رو شاید بتونه درمان کنه، الان تو همون کشور غریب به بدترین شکل به یکی از بدترین روش‌های قتل به قتل رسیده. قبل از اینکه پرونده رو ببندیم چند لحظه راجع به انجی با هم صحبت کنیم. انجی زنی بود با لبخندی روشن، قلبی مهربون و رویایی که هرگز فرصت رسیدن بهش رو پیدا نکرد. زنی که برای خانواده‌اش جنگید، با 2 شغل برای نجات مادرش تلاش میکرد و با مرگ دردناکش زخمی عمیق شد روی دل یک جامعه. یادش زنده و گرامی. دمتون گرم که تا اینجا با من همراه بودید. اگر حوصله گپ‌های آخر پرونده رو ندارید و هنوز این چنل رو سابسکرایب نکردید، خیلی خوشحال میشم اگر دکمه سابسکرایب رو بزنید و بعدش ویدیو رو ببندید. اون زنگوله کنار رو هم بزنید که وقتی من ویدیو جدید میذارم زود بیاید ببینیدش و برام کامنت بذارید. و حالا بچه‌ها واقعا دوست دارم نظرتون رو راجع به حکمی که به جرد دادن بدونم. واقعا فکر می‌کنید مثلا 40 سال زندان برای همچین جنایتی کافی بود؟
اصلا این آدم چرا باید بتونه بعد از 40 سال حالا تو 60 و چند سالگیش از زندان بیاد بیرون؟ اصلا چرا باید بیاد بیرون؟ مثلا من خودم دوست ندارم توی جامعه‌ای توی یک شهری زندگی کنم که داخلش یک آقای مسنی را بره که تو جوانی سر زنش رو بریده. میدونین چی میگم؟ آدم دوست داره جامعهش خالی از چنین افرادی باشه. من میگم باید حبس ابد میگرفت. حالا نظر شما چیه؟ بعد اصلا چی باعث شد که به چنین جنونی برسه؟ به نظر خود من ترکیبی وحشتناک از الکل، حسادت، خشم و خب یه مردی که هیچ وقت یاد نگرفته بود کنترل خودش رو بگیره دستش بود. این که ما دقیق دلیلش رو نمیدونیم چون خب خودش هیچ وقت نگفته دیگه. مثلا نیومده توی صحبت‌هاش تو دادگاه توی بازجویی با پلیس ها بگه که من به این دلیل انجیر رو کشتم. فقط گفته که من انجیر رو کشتم. ولی واقعا پرونده عجیبی بود. مردی که سر زنش رو برید، بعد فردا صبحش رفت باز خودش ریلکس بیر خرید خورد. وای حالا اینو بهتون بگم بخندین. وسطای پرونده داشتم براتون تعریف میکردم، بعد چارلی اومد زد به پشت در میخواست بیاد تو، من در رو براش باز کنم. در رو باز کردم، اومد یه 5 دقیقه خوابید همجوری مثلا کن زیر پای من. بعد یه صدایی گفت پست، یه همچین صدایی اومد. 10 ثانیه بعد یک بوی سبزی از این پایین اینطوری اومد بالا. یعنی حال من بد شد، چشای من پر اشک شد. من تو چنین شرایطی برای شما پرونده کاور میکنم. بعد چند دقیقه بعدش پا شد دوباره رفت بیرون. یعنی اومد فقط چوسشو واسه من داد و رفت. مردم صبح چششون رو وا میکنن با تکس قربونت برم و عزیز دلم و کادوهایی که جلو در خونهشون اومده، ما چشمون رو وا میکنیم میشینیم پرونده جنایی میگیم و آقا میاد پایین زیر پای من میچوسه. بخت منه دیگه. یادتون باشه حتما برام کامنت بذارید، نظراتون رو بنویسید. من همه کامنت ها رو میخونم، حتی اگر فرصت نکنم دونه دونه همه رو پاسخ بدم. مثل همیشه از خودتون حسابی مراقبت کنین چون دوست دارم تک تکتون رو پرونده های بعدی ببینم. به زودی میام با یک کیس دیگه. فعلا